امروز میخوام خوشمزه ترین پیش غذایی که تا الان خوردم رو بهتون یاد بدم. اگه بادمجون دوست دارید این رسیپی مخصوص شماست. بهش میگم برانی بادمجون که یه غذای بی‌نظیر و سنتی افغانستانه. بریم که با هم یاد بگیریم. تو مرحله اول بادمجونا رو به هر ابعادی که دوست دارید خورد کنید و داخل روغن سرخش کنید. من پوست بادمجونا رو نمیگیرم، اما اگه شما دوست داشتید میتونید بادمجوناتون رو پوست بگیرید. بادمجونا که سرخ شدن اونا رو از داخل روغن خارج میکنم و میذارمش کنار. چند تا حب سیر رو حسابی خوردش میکنم و داخل همون روغنی که بادمجونا رو سرخ کردم سرخشون میکنم. یه تفته کوچیک بخوره کافیه. مراقب باشید چون که سیر زود میسوزه. یه مقدار بهش زردچوبه و نمک اضافه میکنم. چند تا دونه گوجه رو پوست میگیرم و خوردش میکنم. حالا گوجه رو هم به سیر اضافه میکنم و 3-4 دقیقه تفتش میدم. حواستون باشه نمیخوام آب گوجه کشیده بشه. در آخر بهش نمک و فلفل میزنم و بادمجونایی که سرخ کردم رو به این سس خوشمزمون اضافه میکنم. چند تا دونه گوجه حلقه شده و پیاز حلقه شده روش قرار میدم. درب ظرف رو میذارم و اجازه میدم کامل بپزه. تا بادمجونا پخته میشه ماست و سیر و نمک رو با هم مخلوط میکنم و میذارم داخل یخچال که مزه ها به خورد هم دیگه بره. حواستون باشه حتما باید از ماست سفت و چکیده استفاده کنید. تاکید میکنم توی این غذا خوشمزگی ماست خیلی مهمه. الان دیگه گوجه بادمجون من آماده است. کاش میتونستم این عطر و بویی که تو آشپزخونه پیچیده رو با شما شیر کنم. حالا بریم برای ست کردن و چیدمان مواد. از پایین یه لایه ماست و سیری که درست کردم و میذارم. حالا گوجه بادمجون رو روش میچینم. دوباره ماست میریزم و مجددا گوجه بادمجون رو روش میچینم. و در آخر یک مقدار گردوی خرد شده و گشنیز میریزم. ترکیب این مواد عالیه. قشنگ خوراک اینه که تو مهمونیات دیپش کنید. واقعا لذیذ و جذابه، هم خوشگله هم خوشمزه. امیدوارم که درستش کنید و لذتشو ببرید.